سلام، خوش اومدین به یه ویدیوی آموزشی دیگه. این سری قراره که با کانوای پافی کار کنیم و بافتش رو با هم دیگه ببینیم. از اونجایی که هدبند قورباغه‌ای که بافته بودم خیلی پرطرفدار بود، باز 2 رنگ دیگه از کانوای پافی رو انتخاب کردم تا بازم هدبندای قورباغه‌ای رو شارژ کنم و ببافم. تفاوتی که این کانوا با بقیه متریالایی که تا حالا باشون بافتن و انجام دادم داره اینه که نیازی به میل یا قلاب یا هیچ ابزار دیگه ای نداره و شما میتونین هر جایی که هستین این کانوا رو با استفاده از انگشتاتون ببافین. این کانوا متریال فوق‌العاده‌ای برای پوستای حساسه و میتونید هر محصولی که دوست دارید رو با الگوهای متفاوت ببافید. حالا وقتشه که با همدیگه استایلش کنیم. همونطور که گفتم خیلی نرم و لطیفه و یه حس خیلی گرم و خوبی رو به آدم منتقل میکنه. اولین استایلی که دوست دارم باش انجام بدم این مدله. از این مدل خیلی خوشم اومد، ولی الان میخوام یه مدل دیگر رو امتحان کنم ببینم اون چطوری میشه. شما کدوم مدل رو دوست دارین؟ اینو توی کامنت ها واسم بنویسین. لایک و سابسکرایب هم یادتون نره.